بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، به قرن جدید خوش اومدید. برنامه‌ای که قرار هست با یک رویکرد آینده شناختی به تبیین موضوعات و مؤلفه‌های مهم قرن جدید بپردازه. البته منظورم از قرن جدید قرن میلادی که بیش از 1/4 سپری شده نیست، بلکه قرن 15 شمسی، قرنی که از 1401 شروع شده و الان در فروردین ماه 1405 در 4مین سالگردش هستیم. قرنی که به زعم امام شهیدمون قرن اسلام و قرن ایران هست. من در این برنامه به همراه استاد حسن عباسی و سایر مهمانان نخبه و جوان حوزه مباحث استراتژیک در خدمت شما عزیزان هستیم. خیلی ممنون که با نگاه گرمتون ما رو همراهی میکنید. من میثم آذربخش میزبان شما در قرن جدید هستم. خب 4مین سالگرد قرن جدید، این همه اتفاقات ریز و درشت افتاده که حالا یکیش این جنگ رمضانه، اما میخوایم یه ذره این قرن جدید رو شفافش کنیم. خب ببینیم اصلا منظور از قرن جدید چیه که این همه اتفاقات ریز و درشت افتاد. ممنون میشم یه ذره در این خصوص صحبت کنیم. حالا من چون قاعده اینه که با نام خدا شروع کنیم، اجازه بدید من اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین انه خیر الناصر و معین. ببینید یک نکته رو من عرض کنم خدمت شما. قرن وقتی شروع میشه، تبیین چشم اندازش یک مسئله است اصلا. یعنی وقتی یادمه که در سال 2001 که ماجرای 11 سپتامبر پیش اومد و اون جوی که جورج بوش پسر شروع کرد، آمریکایی‌ها یک سری برنامه رفتن تحت عنوان قرن جدید. یه سری کتاباش هم تو ایران ترجمه شد. اون موقع خدا رحمت کنه همین مرحوم شهید لاریجانی به من گفتش که این برنامه کنکاش رو تبدیلش کنید به برنامه قرن جدید آمریکایی‌ها، کنکاش جنگ جهانی چهارم رو. ما تقریبا نزدیک 3-4 سال حدود 100 و فکر می‌کنم 40-50 تا برنامه رفتیم تبیین قرن جدید میلادی، یعنی قرن جدید میلادی که از سال مثلا به قول ما 80، از دید اونا مثلا سال 2000 تقریبا 2001 بود دیگه که شروع شد، که بعد 11 سپتامبر شد و اومدن افغانستان رو گرفتن، عراق رو گرفتن. اون موقع من جوان بودم، سال 2001. بله. قبلش که نوجوان بودیم، چند سال قبلترش انقدر هول و ولا داشتیم که چه خواهد شد سال 2000 مثلا. بله. چه یه عدد خاصی هم 2000. حالا این هزارگراها میگفتن که قرار آرماگدون انجام بشه، فیلم‌های سینمایی براش ساخته بودن با همین عنوان آرماگدون. بعد هزارگراها و ایلیومیناتی‌ها یک اصلا جو ایجاد کرده بودن که این جورج بوش پسر الان قراره مثلا دنیا رو چیکار کنه، هم کاری که الان دونالد ترامپ میکنه تو حزب جمهوری خواه. ببینید ما اونجا اون موقع در شبکه جهانی جامع جمع برای ایرانی خارج از کشور یه 3-4 سال 140-150 تا برنامه مشخصا برنامه زنده در مورد اینکه چطور این قرن جدید داره شکل میگیره. قرن جدید میگفتن قرن جدید آمریکایی، قرن جدید آمریکا، قرن جدید آمریکایی. این قرن جدید، قرن 21، چه ابعادی داره، چه دورنمایی داره، چه چشم اندازی داره، از محیط زیستش گرفته تا دکترین تک تک کشورها، تا ابعاد اقتصادیش، ابعاد سیاسیش، ابعاد جمعیتیش، ابعاد معرفتی فرهنگی و غیرش و ابعاد تکنولوژیکش. ضرورت توجه به مسئله قرن جدید از یک نکته کلیدی برمیاد، اینکه شما باید در قرن یک چشم اندازی بدید، بگید مثلا قراره چه اتفاقی بیفته. نکته مهمترش اینه که امام شهید در طول سالهایی که ختم میشد به سال 1400 و 1401 ایشون چند بار فرمود که قرن جدید قرن اسلام و قرن ایرانه. دقیقاً. خب الان انسان ایرانی 3-4 سال از قرن جدید میگذره، هنوز چشم اندازی از قرن جدید نداره که این قرن جدید چرا قرن اسلامه، به چه دلیل. تقریبا هم آغازش مصادف بود با آغاز گام دوم انقلاب. گام دوم انقلاب 97 به بعد. بله. و مسئله بعدیش هم این بود که چرا قرن ایرانه، یعنی قرن ایران و قرن اسلامی که ایشون هی تاکید کرد. گفتن قرن آمریکا. بله. ما میگیم قرن ایران. آره، قرن 21 قرن آمریکاست، قرن 15 شمسی قرن ایران. قرن اسلام و قرن ایران. 1 فروردین 1401 این قرن شروع شد. این قرن وقتی شروع شد، قرن جدید شمسی ما تا الان که 4 سال ازش میگذره 10 ها اتفاق عظیم در جهان افتاده. اولیش این بود که آمریکایی‌ها از افغانستان فرار کردن با 33 کشور.
یعنی قبل غیر از از اونم ببخشید فروردین عید نوروز ماه رمضان بود بله با سرود سلام فرمانده بله دقیقاً. همه جهان مونده بود موج که فرهنگی موج سرود سلام فرمانده مهدویت با و این شروع شد 6 ماه اول اون سال. ببینید سال 1400 آمریکایی‌ها و 32 تا کشور دیگه که تعدادشون از اعضای ناتو بودن از افغانستان رفتن. 6 ماه بعدش روسیه حمله کرد به اوکراین. بلافاصله در سال بعدش 3 تا 4 تا کشور صحرای آفریقا، یکیشون کشور نیجر بود، تابستونش فرانسه و آمریکا رو از کشور خودشون بیرون کردن. اومد طوفان اقصی شروع شد توسط فلسطینی‌ها. 800 روز طول کشید. همون موقع اگه یادتون باشه این مسئله جنگ اوکراین و مسئله جنگ غزه به شرایط ویژه انجامید که پای ایران هم به این جنگ کشیده شد. بعدش جنگ 12 روزه ایران انجام شد. سقوط بشار اسد سقوط بشار اسد قبل از اینا بود. بعد از جنگ 12 روزه سقوط ونزوئلا بود و ربودن رئیس جمهور ونزوئلا نیکولاس مادورو و همسرش. ببینید اتفاقاتی که با سرعت انجام شده تو این دوره قرن جدید شمسی رو به عنوان یک قرن ممتاز داره نشون میده که با یه اتفاقات عجیب و غریبی رخ داده. اما چرا مسئله این قرن برای ما اهمیت داره؟ به این دلیل که قدرت از غرب کره زمین به شرق کره زمین تغییر کرده. پاور شیفت قدرت وقتی به وجود میاد بزرگترین اتفاقی است که در هر دوره تاریخی رخ میده. جالبه که قبلا خودشون پیش بینی کرده بودن. بله. مطالعات آینده شناسیشون برای سازمان ملل یک آینده شناسشون به اسم واتسون پیش بینی کرده بود سال 2010 15-16 سال پیش افق 2050 رو برای 2050 میلادی، یعنی از 2010 تا 2050 تو 40 سال پیش بینی کرده بود که قدرت از غرب کره زمین به شرق کره زمین میره. این پاور شیفتی که اینجا گفته که پاور شیفت میشه از غرب به شرق. ببینید هرگاه شما میخواید تاریخ تمدن رو مطالعه کنید، مهمترین اتفاق که در تاریخ تمدن میفته اینه که قدرت از یه جای کره زمین به یه جای دیگه کره زمین منتقل شده، یه جا تمدن بوده، فروپاشیده، یه تمدن دیگه شکل گرفته. فراز و فرودی که شپنگلر، توینبی و تمدن شناسای دیگه‌ای مثل ویلدورانت مطالعه میکنن این پاور شیفته. مهمترین اتفاق تمدنی که داره میفته بعد از 400 سال قدرت داره از اروپا آمریکا منتقل میشه به شرق کره. یعنی یه دوره‌ای که مثلا 3 تا کشور انگلیس، فرانسه، آلمان اینا در طول چند صد سال با هم دیگه می‌جنگیدن ولی قدرت در اروپا بود. همینا ریختن تو دریاها، قاره آفریقا رو گرفتن، قاره سرخپوستا رو گرفتن، اسمشو گذاشتن قاره آمریکا، سرزمین سیاه‌پوستا رو گرفتن، اسمشو گذاشتن استرالیا. قبلش اسپانیا و پرتغال. این تمدن سازی که شکل گرفته در این 400 سال از پاور شیفت انجام شده، از انتقال قدرت انجام شده. چرا این چند سال مهمه؟ چون قدرت داره از غرب کره زمین، از آمریکا و از اروپا، از دو سوی آتلانتیک، دو سوی اقیانوس اطلس، یعنی اروپا و ایالات متحده، قدرت داره منتقل میشه به شرق. این وقتی که قراره همچین قدرتی منتقل بشه یک جنگ پشت خودش داره. خب من همینجا یه سوالی دارم. توی همین پاور شیفتایی که در طول تاریخ بوده، کشوری که میخواسته تمدن رو بسازه جنگ رو راه مینداخته، میگن جنگ تمدن سازه. بله. من یادم حتی چند سال پیشم که این جنگ غزه این اتفاق افتاده بود، طوفان الاقصی، مکرون ایراد گرفته بود به نتانیاهو که ساکت باش، جامعه بین الملل داره اینو میگه، بهش گفتش که ساکت باش، ما خودمون با جنگ، یعنی بحث این که آقا ما اسرائیل رو پذیرفتیم تو سازمان ملل به خاطر ما بوده، نتانیاهو گفت نه خیر، من با جنگ این کار انجام دادم. بله. اما خب الان ما تو قرن جدید شمسی که الان درونش هستیم، ما جنگ رو ننداختیم. بله. و این جنگ به ما تحمیل شده. جنگ به ما تحمیل شده. آیا میشه امیدوار بود که طبق اون چشم اندازی که داشتیم کسی، یعنی کشوری که جنگ رو ننداخته، تمدن خودش رو ایجاد کنه؟ ببینید شما به موضوع نگاه کنید. نظریه‌های امنیت مکاتب رو تهاجمی میگیرن یا تدافعی. مکتب اول، دوم، سوم در مکاتب امنیتی تهاجمی ان دیگه، یعنی در واقع جنسشون اینجوریه که با جنگ تمدن رو شکل میدن. تهدید محور. بله، تهدید محورن. اما مکتب چهارم یعنی مکتب اوکازیونالیستی که مکتب تشیع و مکتب خاص ایرانه، مکتبیه که منفعله، یعنی جنگ نمیکنه، جنگ بهش تحمیل میشه. در تشیع عموما در فرهنگ ایرانی خصوصا ما وقتی بهمون حمله میشه تمدن سازی میکنیم. یعنی از صدف به عنوان آیت استفاده میشه اینجا. صدف خودش هیچ عامل تهاجمی نداره،
صدف میمونه، گوشتش لزج دیگه، نرم تنه. دقیقاً. اما وقتی که کف آب خوابیده داره تنفس میکنه، اگه یه ریگ بیاد داخل اون صدف، گوشت تنه اینو صدمه میزنه، چه اتفاقی میفته؟ این ترشح میکنه به این، از وجود خودش ترشح میکنه به این سنگ، این سنگ رو میکنه مروارید. اولا رو وزن حجمش تاثیر میذاره، ثانیاً شکل اینو تغییر میده که بدن اینو صدمه نزنه. تشیع و ایران در یه چیزی مشترکن، در اینکه تهدید وقتی میاد، تهدید رو مصادره میکنن، ازش یک مروارید درست میکنن دیگه. شما در دفاع مقدس میبینید صدام اومد یه سنگی پرتاب کرد، شد تفکر بسیجی. این تفکر بسیجی اومد الان در جنگ رمضان که درش درگیریم، شما میدونید الان یک ماهه که ایالات متحده و رژیم صهیونیستی با کمک کشورهای عربی منطقه با یک ثروت عظیمی در حد 6 تریلیون دلار که خودش اعتراف کرد که 6000 میلیارد دلار پول این جنگ رو این کشورهای عربی دادن بهش که این به ما حمله کنه، عظیمترین ارتش جهان رو با تسلیحات ویژه‌اش آوردن، یک ماه مردم ما دارن زندگیشونو میکنن. تا قبل عید که داشتن روزشونو میگرفتن، الانم که هر شب توی خیابون‌ها هستن. ببینید چه اتفاقی افتاده. بعثت ملت. ها میتونیم ما این نکته رو بگیم که قدرت تشیع بیشتر اون جنگ نرمشه، نرم افزاریشه که عجیبی وجود داره تو این جنگ. اونم اینه که اینا توی این انتقال قدرت از غرب به شرق هیچ وقت روی ایران حساب نکرده بودن. بله. روی نهایتاً چین و روسیه حساب کرده بودن، حالا بیشترم روی چین. بعد این وسط یهو دیدن که چرا این کیه؟ بله. که الان این ساختار جنگ سرد جدید 3 تا قطب شده، یعنی بله. کنار روسیه و چین، ایران هم این وسط در اومد. اصلا روی ایرانه که تو این سه جانبه گرایی اصلش ایرانه. شهامت رو در واقع شاید به چین و روسیه هم ایران داد که میشه شهامت بله. جزئیش تازه. نه یه دلیل داره. دلیلش اینه که اساساً چین ایدئولوژی نداره، روسیه هم ایدئولوژی نداره. اینا نسخه های دست دهم ایدئولوژی های چپ و راست، لیبرال و سوسیال قرن 20 غرب رو دارن پیاده میکنن. الهام بخش برای ملت ها و آحاد مردم نیستن. توی این 3 تا قطب فقط ایرانه که بچه ایدئولوژیک داره. پس ما نیستیم که حمله میکنیم، بلکه ما وقتی بهمون حمله میشه مثل صدفی میمونیم که اون سنگ میفته داخل این صدف، این مروارید باید از این بسازه. اگر تهدید شکل گرفته سنگ کوچیکی باشه، مروارید کوچیکی تولید میشه. اگر تهدید بزرگ باشه، شما با یک مروارید خیلی درشت مواجهید. الان همین تهدیدی که صورت گرفته، شما ببینید هر روز کارشناسان، استراتژیستا، اصحاب تخصص در حوزه روابط بین الملل، نشریات و اندیشکده هاشون دارن میگن که ایران از این جنگ بیاد بیرون تبدیل به ابرقدرت میشه. این جنگ اومد ایران خفته رو بیدار کرد. همه متوجه شدن یه اتفاقی داره میفته. آمریکا اشتباه کرده، ترامپ اشتباه کرده، نتانیاهو اشتباه کرده. اشتباه در چی بوده؟ ایران مستعد بود که این سنگر رو بندازی داخلش، این تهدید رو براش ایجاد کنی، ایران به این ترشح کنه و اینو تبدیلش کنه به یه مروارید. حالا این نظریه هانتینگتون درست در اومد دیگه، میگفتش که اگر این 3 تا بیدار بشن، این 3 تا تمدن همگرایی کنن بلای جون تمدن غرب میشه. خب چه اتفاقی افتاد با این فرض هانتینگتون؟ ببینید در سال 2010 واتسون میگه که قدرت از غرب به شرق منتقل میشه. الان 16 سال میگذره و این اتفاق افتاده. قدرت اومده تو اینه که اون تو افق 2050 اون زون پنجمش خودش گفته بوده که همون 2010 بله. 3 تا قدرت کی پاورز، قدرت کلیدی در جهان، ایران، ترکیه و مکزیک. بله. اون 3 تایی که پیش بینی کرده بود برای 3 تا قاره. 3 تا قاره. یعنی قاره آمریکا قدرت میفته دست مکزیک. اون موقع چیزایی حس می‌کردن. در اروپا قدرت میفته دست ترکیه که بعد از اونجا مرکل صدر اعظم وقت آلمان گفت دیگه ما اجازه نمیدیم ترکیه به اتحادیه اروپا بپیونده. و از همه مهمتر که این که گفته بود که ایران قدرت جهانی رو در دست میگیره. اما ببینید وقتی قرار شد شیفت قدرت صورت بگیره، قدرت از غرب کره زمین به شرق کره زمین بیاد، این یعنی انتقال تمدنی. تمدن داره تغییر میکنه، شکل میگیره. هر چی میریم جلوتر شاخصهای تمدن هژمون و غالب ضعیف‌تر میشه. دلار داره ضعیف‌تر میشه، فرهنگش داره ضعیف‌تر میشه، ارزش‌هاش داره ضعیف‌تر میشه، ساختار سیاسیش ضعیف‌تر میشه، قدرت نظامیش جواب نمیده دیگه، سعی میکنه با ضرب و زور قدرت نظامی خودش رو حفظ کنه. وقتی همچین اتفاقی داره میفته، جهان در مهمترین دوره خودش به سر میبره. هرگاه
امپراتوری الف رفته، امپراتوری ب آمده، امپراتوری ب رفته، امپراتوری مثلا جیم آمده. این جابجایی امپراتورها که از یه قاره به یه قاره دیگه بوده چند صد سالم طول کشیده. این مهمترین تغییره. اینو شخص امام شهید بهش میفرمود پیچ مهم تاریخی، گردن مهم تاریخی. حالا وقتی که همچین جنگی داره اتفاق میفته، پاور شیفت صورت میگیره، قدرت هژمون، قدرت سلطه‌گر اصلی یعنی آمریکا و اروپا نمیخوان بذارن همچین اتفاقی بیفته، نمیخوان بذارن قدرت از غرب کره زمین بیاد به شرق کره زمین. مقاومت میکنن دیگه. مقاومت میکنن. این مقاومت اسمش شد جنگ سرد جدید در سال 1399 سال 2020. شی جی پینگ رئیس جمهور چین گفت ما نمیخوایم درگیر این جنگ سرد بشیم، اما شد. یعنی چاره‌ای نداشت دیگه. حالا انتهای دوره کرونا و اون ماجرای کووید 19 بود و کره زمین به تعطیلی کشیده بود و یه اوضاعی بود. یادم کلی طلا و گندم اینا ذخیره کردن. بله، همه ذخیره طلا داشتن، ذخیره گندم داشتن. ولی اون سال جنگ سرد جدید شروع شد. ابتدا پیش بینی این بود که بین 20 تا 25 سال طول میکشه که الان 5 سالش گذشته. در این 5 سالی که از جنگ سرد شدید به سر جنگ سرد جدید داره میگذره، همه تلاش آمریکا و اروپا و همپیمانان اینا اینه که نگذارن قدرت از غرب کره زمین بیاد شرق کره زمین. بین این سه تا، بین روسیه، چین و ایران. کیسینجر هم قبل اینکه بمیره کتاب آخرین کتابش بود میکنه. بله. ورد اوردر، نظم جهان. نگران این نظمی بود که به اصطلاح میگن نظم آمریکایی دیگه. بله. نظم آمریکایی ساخته شده بود. اونجا میگه که نظمی که از وستفالیا شروع میشه در کتاب نظم جدید، شنیدم تو ایران هم ترجمه شده. میگه که نظم دولت ملتی که شکل گرفته نباید بذارید از بین بره. وصیت میکنه. وصیت میکنه که میگه این آمریکا نباید بذاره که این اتفاق بیفته. حالا در این نظم جنگ سرد جدید 3 تا قدرت کاندیدا هستن که در آسیا اینو تو چنگ خودشون بگیرن. روسیه است که از یک کشور اروپایی داره تبدیل میشه به کشور آسیایی، چون بخش عمده از سرزمینش تو آسیاست، دیگه از اروپا دارن میندازنش بیرون. چین و ایران هر کدوم یه دامنه نفوذ اطراف خودشون دارن. روس‌ها نقطه جوششون اوکراین بود. مجبور شدن همون اول این جنگ به 1 سال نرسیده تو جنگ سرد جدید جنگ اوکراین رو شروع کنه. استکاکشون با اروپایی‌ها. بله. دومین محدوده مربوط به چینه. چین نقطه جوشش و درگیریش و نقطه درگیریش با غرب بر سر جزیره تایوانه. تایوان دست غرب بماند چین نابود می شود. چین اگه میخواد هژمونیشو اعمال کنه، قدرت داشته باشه، باید حتما تایوان رو پس بگیره. پس نقطه جوش دوم در کره زمین تایوانه. نقطه جوش سوم بین ایران با غرب، جاییست به نام فلسطین که الان به اشغال غرب در اومده و یه جریانی اونجاست به اسم جریان به اصطلاح صهیونیسم، دولت غیرقانونی تشکیل دادن به اسم دولت اسرائیل. این 3 نقطه کانونی قرن 15 شمسی رو به یک قرن پرتنش تبدیل کرده و تبدیل میکنه. اوکراین، مشکل اوکراین حل نمیشه. تایوان، مشکل تایوان حل نمیشه. فلسطین، مشکل فلسطین حل نمیشه. اگر مشکل تایوان حل بشه از سوی چین، آمریکایی‌ها نابود میشن. اگر چین نتواند مشکل تایوان رو حل کند، چین نابود میشه. یعنی یه مشکل منطقی و نقطه‌ای نیست. تمدنیه. اگر جایی به نام اوکراین حل بشه برای روسیه و روسیه بتونه اوکراین رو مضمحلش کنه، تجزیهش کنه یا کلا بگیرش یا صورت مسئله رو پاک کنه، چیزی از اروپا نمیمونه دیگه. اگر آمریکا و اروپا بتوانن اوکراین رو به عنوان مسئله نگه دارن، روسیه نابود میشه. میمونه ایران و آمریکا. اگر آمریکایی‌ها بتوانند یعنی فلسطین رو از دست بدن، رژیم صهیونیستی که اونجاست بره، ایران قدرت اصلی میشه از نظر ایدئولوژیک و آمریکایی‌ها عقب نشینی میکنن، نابود میشن. اگر آمریکایی‌ها بتوانند اسرائیل رو در فلسطین نهادینه کنن، پیمان ابراهیم کامل بشه، کشورهای عربی تجزیه بشن، ایران، ترکیه، مصر هم تجزیه بشن با اون طرحی که در گالیور ششم مطرح کردن که مثل گالیور که همه این اعضای لیلیپوت کف دستش بود، حزب جمهوری خواه 35 سال پیش یه طرحی تهیه کرد، گالیور ششم، که اسرائیل باید بشه گالیور منطقه، همه کشورهای منطقه کف دست گالیور جا بشن. این چیزی مثلا همون داستانی که زمان کلینتون بود فکر کنم، دوره اواخر جورج بوش پدر بود. در کتاب سایقه در صحرا که در 1172 در ایران ترجمه شده، اونجا جیمز بلکول میگه که استراتژی جمهوری خواه و استراتژی آمریکا ماجرای گالیور ششمه.
یه گالیور باید بمونه تو منطقه از این 6 تا گالیور و یکی باید بزرگ باشه، همه مثل کویت و لبنان و امارات و قطر و اینا کوچیک باشن، کف دست اسرائیل جا بشن. اگر اسرائیل، آمریکا بتواند گالیور ششم رو اجرا کند و کشور منطقه رو بگیره تجزیه کنه، ایران نابود بشه، ترکیه نابود بشه، مصر نابود بشه، آمریکایی‌ها بردن. اما اگر ایران بتواند در ماجرای فلسطین اسرائیل رو بزنه کنار و منطقه رو مدیریت و نظم جدیدش رو شکل بده که الان 3-4 روز گذشته اندیشمندان مختلف علوم سیاسی و مسائل ژئوپلیتیک عمدتاً دارن میگن که ایران اگر از این جنگ بیاد بیرون، نظم منطقه کلا به هم میریزه دیگه. امارات اون امارات سابق، قطر اون قطر سابق، سعودی اون سعودی سابق، اردن، هیچ کدوم اینا دیگه اون آخه چند تا نکته وجود داره، چون توی همین متفکرین خودشون بحث گرند استراتژی هم مثلا مطرح میکنن و همونجا توی کتابای خودشون اشاره میکنن که اصلا آمریکا با جنگ به وجود اومده و امپراتوریش با جنگ هم ادامه پیدا میکنه. منتش این دفعه یه اشکالی وجود داره. اون جنگ های ایدئولوژیک درون پارادایمی بوده، یعنی داخل اومانیسم، بین ایدئولوژی مثلا چپ و راست، درون تمدن. اما برای اولین بار با یک دشمنی روبرو شدن که این دشمن چون هدف در جنگ کشتنه، حرفشون اینه که برخیز و تو اول بکش دیگه. رونن برگمن همینو میگه دیگه توی اسرائیل. اما وقتی شما با یک کسی طرف هستی که برای کشتن آماده است، یعنی آماده است که شهید بشه، شما حربت به زعم رهبر شهید ما به سوی میدان جنگ پرواز میکنه. در هر دو صورت ما برنده ایم. شعاری در انقلاب اسلامی بود، شعار خیلی مهمی. اون شعار مهم چی میگفت؟ میگفت خون بر شمشیر پیروز است، کاخ و کارتر نابود است. یعنی کاخ سفید و کارتر. اینو مردم سال 57 تو خیابون میگفتن. خون بر شمشیر پیروز است. شمشیر کارش اینه که ببره و خون ایجاد کنه، نابود کنه. الگوی عاشورایی امام حسین علیه السلام به ما میگه که نه، خون بر شمشیر یزید و شمر و ابن زیاد و هرمله و دیگران پیروزه. آریل شارون هنگامی که جنوب لبنان رو اشغال کرد گفت ما میتونیم نهایتا این شیعیان و مسلمان‌ها رو بکشیم، اینا اصلا برای کشته شدن آماده‌اند. خب ارزش پس در چیه؟ در اینه که شما یه جوری جلو برید که قدرت سخت دشمن رو ناکارآمد کنید. الان جنگ سردی که شروع شده، در این جنگ سرد جدید، این جنگ سرد هدفش چیه؟ هدف این نیو کولد وار، جنگ سرد جدید، میخواد بگه که ما نباید بذاریم قدرت از غرب کره زمین منتقل بشه به شرق کره زمین. نباید آمریکا و اروپا برای مقاومت داره میکنه. خب برنامه‌ریزی خوبی هم دارن، یعنی اومدن 3 تا ناتو تعریف کردن. بله، 3 تا جبهه غربی رو برای مثلا روسیه، بله. ناتوی عربی رو برای ایران. میراث جنگ قبلا بوده. خب عربی و شرقی هم اومدن تعریف کردن. یه سازوکار مرتب منظمی داره در ظاهرش. نه انقدرم چیز نیست، انقدرم چفت و بس نداره. ناتوی عربیشون به این کیفیت نگرفت. حتی ناتوی آسیایی هم نگرفت. اما برنامه نه، منظورم این از مرتب بودن، این نوع برنامه‌ریزیشونه. در جنگ سرد قبلی الان ما تو منطقه همش داریم نقاطی رو میزنیم که تو کشورهای همسایه است. بله. منظور اینه سازوکار مرتب، یعنی حلقه‌هایی درست کردن، رینگایی درست کردن که از دیگه شما ببینید در جنگ سرد قبلی کشور دشمنشون در جنگ سرد قبلی شوروی بود و آمریکا کشورهایی از حوزه شوروی که بهش میگفتن پیمان ورشو، ناتو اومده بود روبروی اون شکل گرفته بود، اما پایگاه‌های آمریکا داخل کشورهای اروپایی بود، یعنی داخل آلمان غربی بود، داخل فرانسه بود، داخل ایتالیا بود. حتی برخی کشورها به دو نیم تقسیم شده بودن. خود آلمان دیگه شده بود به اصطلاح دو تیکه آلمان. ولی الان در این جنگ سرد جدید آمریکا اومده تو پایگاه‌های مثلا فرض کنید کنار ما قرار گرفته، اما بازم ناتوه. منتاش یه ناتو تشکیل شده بود قدیم تحت عنوان ناتوی اروپایی که الان روبرو روسیه داره میجنگه. 1396 97 که دونالد ترامپ اومد سر کار، اومد تو منطقه یک ناتو تشکیل دادن به نام ناتو عربی با 51 کشور. همه کشور عربی، اکثر کشور اسلامی، اینا اومدن تشکیل شدن برای مهار ایران. یک پیمان ناتو الان وجود داره فقط برای روسیه، مثل اون سیاست مهاری که دوره جنگ سرد برای شوروی داشتن، الان برای ما کانتینمنت بهش گفتن، سیاست مهار. برای ایران و چین هم تعریف کرد. خب برای ایران یک ناتو تعریف کردن در 1196 97 2017 تحت عنوان ناتو عربی. سیسی رئیس جمهور مصر، سلمان شاه سعودی و دونالد ترامپ دستشون رو روی یک کره زمینی گذاشتن
و گفتن که ناتو عربی تشکیل شد و در این ناتو علالنهایه همه میپیوندن به پیمان ابراهیم و این وسط جمهوری اسلامی باید مهار بشه. الان ما در منطقه داریم با ناتوی عربی می جنگیم، ما با آمریکا نمی جنگیم، با رژیم صهیونیستی نمی جنگیم. سوال مردم اینه ما داریم با کی داریم می جنگیم؟ بله. و اونا دارن روی همین فضای رسانه‌ای کار میکنن که ایران داره کشورهای همسایه رو داره میزنه. ببین در اروپا همه میدونن که روسیه داره با ناتو می جنگه، روسیه با لهستان و آلمان و فرانسه و آمریکا و انگلیس و اوکراین نمی جنگه. ناتو اروپایی روبروی روسیه است. این کشورهای 51 گانه رو میبینید، این 51 کشور جمع شدن یه پیمانی تشکیل دادن تحت عنوان پیمان ناتوی عربی. آخه چون این پیمان مثل پیمان ناتو حقوقی بین‌المللی نشد، اتحادیه نداره، سازمان مرکزی نداره، بلکه پیمان‌های دو طرفه است. نه یه مشکلی ایجاد در قالب صوفاها. نه در یه دو مشکل طرفه امارات و آمریکا با هم، عربستان و آمریکا با هم. آره پاکستان و عربستان که الان یه چالشی هم دارن که آقا بیان کمک کنن یا نه. نه اصلش نه این دلیل یه حالت نیمه رسمی پیدا کرده. چون دونالد ترامپ دوره دوم ریاست جمهوریش تأخیر افتاد. اگر بایدن نیامده بود سر کار، برای همین انقدر به بایدن فوش آره اگه بایدن نیامده بود سر کار و البته بایدن اومد ناتو شرقی رو خوب توسعه داد. آره اگر نیامده بود بایدن و دموکرات ها نیامده بودن سر کار، حتما شما مطمئن باشید تا الان ناتوی عربی رسمیت کامل پیدا کرده بود. ولی همینه، یعنی در واقع یه سری قواعد کاپیتولاسیون وجود داره. همینی که دیروز به کویت گفته، به کویت گفته که تو حق نداری حرف اضافه بزنی. آره بهش گفته مثلا خفه شو، تو ساکت شد، آسمون تو باید بدی در اختیار ما. ببینید چرا؟ چون که همه این کشورها توی قانون کاپیتولاسیون در سوفا یک مناسباتی دارن، با آمریکا امتیاز دادن. اومد یه ناتو آسیایی تشکیل داد در شرق آسیا برای مهار چین. بیشتر توسعه دادن. 1385 شروع شده این، اما در دوره بایدن چند سال گذشته نهایی شد. الان 3 تا ناتو داریم در کره زمین که لیستراس وزیر دفاع اسبق انگلیس اون زنه گفتش که این به اصطلاح ناتو جهانیه. ناتو جهانی شامل ناتو عربی، ناتو آسیایی، ناتو اروپایی برای مهار چین، روسیه و ایران. الان این 3 تا ناتو مبتنی بر ایدئولوژی لیبرالیسم عمل میکنن. روسیه مبتنی بر ایدئولوژی لیبرال ارتدوکس، مسیحیت ارتدوکس ولی لیبرال. چین مبتنی بر سوسیالیسم و کنفوسیوس، تلقی کنفوسیوستی. و جمهوری اسلامی مبتنی بر تفکر اسلام شیعی، اسلام ناب. امام میفرمود اسلام ناب. حالا یه جایی مثل پیمان شانگهای اینا یه ذره به هم نزدیک میشن، ولی جنگ سرد قبلی یه دیوار برلین داشت. برلین به 2 قسمت تقسیم شده بود، آلمان به 2 قسمت تقسیم شده بود. اینجا 3 تا دیوار برلین داره. 3 تا نقطه جوش در کره زمین هست: اوکراین، فلسطین و تایوان. این 3 تا حل نمیشه تو 5 سال 10 سال آینده. تو 5 سال 10 سال آینده حل نمیشه. استکاک تمدنی، اون جنگ تمدن‌های هانتینگتون اینجاست. اگر این 3 تا رو غرب بتونه مهار کنه، همچنان غرب تمدن هژمون میمونه. اگر اینا یکی یکی از دستش بیاد بیرون، غرب این 3 تا پاشنه رو از دست بده، نابود میشه. اهمیت جنگ اوکراین در اینه که همشون ریختن سر روسیه. اهمیت جنگ به اصطلاح طوفان اقصی در فلسطین توسط حماس و بعدش جنگ 12 روزه با ایران و سپس جنگ رمضان اخیر، اهمیت این جنگ‌ها اینه. چرا نتانیاهو بلند شد رفت مبتنی بر پرونده جفری اپستین و عکس‌ها و فیلمایی که از عناصر دولت ترامپ داشت، خود ترامپ و دیگران، اینا رو وادار کرد که دوست نداشتن بیان ولی اومدن جنگ رو با ایران شروع کردن. چون اگر این مرحله بگذره، رژیم صهیونیستی که هیچی، کل غرب از بین میره. حالا من یه سوالی دارم، ولی چه اتفاقی افتاد که اینایی که ایران قبول نداشتن مجبور شدن مثلا وارد جنگ نظامی با ایران بشن؟ اینایی که 401 داشتن کار خودشونو با اون فتنه سلبریتی ها میبردن جلو، سالایی بعدم داشت همین اتفاقات روزه جنگ نرم انجام میشد. علاوه تحریم اقتصادی هم که تو زمان ترامپ هی داشت افزایش پیدا میکرد. یعنی همه جوره تو حوزه فرهنگی، سیاسی، تو حوزه مثلا بحث برجامو دیدیم دیگه چه اتفاقاتی افتاد، حتی با اینکه تمام شده قرار مثلا تحریما برداشته بشه. بحث اقتصادیشون، سیاسیشون، فرهنگیشون، اجتماعیشون همه فکر میکردن که روی دور بردن دیگه. پس اگر تو دور برد بودن پس چرا وارد جنگ نظامی شدن؟ مشکل اصلی در محدودیت زمانیه. ببینید تنگه زمانی در اجرای استراتژی خیلی مهمه. تنگه زمانی وجود نداشت برای این، یعنی برای اینا تنگنای زمانی وجود داشت. یعنی
بله اگر ایران رو ول میکردن به حال خودش. ببینید اگر شما فضای سال 59 نجات همین رو گفت دیگه، گفتش که نتانیاهو که جنگ 12 روزه حمله کرد این مسیر فرفریاشو میکند، میگفتش که 20 سال کار ما رو خراب کرد نتانیاهو. حالا ببینید یه موقع شما میخوای ایران رو، جمهوری اسلامی رو براندازی کنی با روش متعادل و متعارف، جمهوری اسلامی رو باید رها کنی به حال خودش. اگر صدام حمله نمیکرد، جمهوری اسلامی با بنی صدر و کشمکش های مربوطش دچار 1000 جور مشکل میشد. صدام وقتی حمله کرد فرهنگ بسیجی شکل گرفت و خونسا کرد اون وضعیت. یعنی کسایی که سال 59 اگه طرح براندازی میخوایم از خودمون بگیرن. آره خودمون بگیرن. نه بابا دوستا ولمون کن به حال خودمون. به حال خودمون. اون کاری نداشته باشید. اون مدل صدف است دیگه. یه کسی باید تهدید کنه. دکترین امنیتی موقعیت. ببینید اگر به قول شما سال 1401 فتنه زن زندگی آزادی انجام میشه و این فتنه میاد جمهوری اسلامی رو تا مرحله براندازی پیش میبره، اگر دست به جمهوری اسلامی نمیزدن، اینا تهدید دیگه رو ایجاد نمیکردن، حمله نظامی نمیکردن، داخلی این اتفاق داخلی. اما شما ببینید الان در ماه رمضان به اضافه تعطیلات عید هر شب مردم در سراسر ایران تو خیابونن. کی این کار کرد؟ ترامپ دیوانه و نتانیاهو احمق، مثل صدام احمق. پس اون نکته که هست، نتانیاهو محدودیت زمانی داره، تنگه زمانی داره، ترامپ تنگه زمانی داره. اینا نمیتونن 5 سال 10 سال دیگه صبر کنن. بعدم یه چیزی و ما از این فرصت استفاده میکنیم، نتیجه خودمون. همون جنگ 12 روزه یه کارشناس عبری در کانال‌های خود تلویزیون خود رژیم صهیونیستی به این مجریه میگفتش که ما یک کلمه اینا توی اسلام دارن به نام صبر. ما به انگلیسی پشین ترجمه میکنن دیگه، پشن ترجمه میکنن، میگه اصلا این کلمه رو ما نمیفهمیم. بله ما توی زبان عبری نداریم، نمیتونیم. حتی تو انگلیسی همون چیزی که ما ترجمه میکنیم کلمه صبری که اینا تو قرآنشون دارن، اسلام دارن، ما نمیفهمیم. بله. لذا اینا اون صبر هم ندارن. بله. هی میخوان عجولانه کنترل کن خودتو. اصل صبر در اینه که خدا میفرماد من شما رو روزانه، هفتگی، ماهانه، سالانه مبتلا میکنم به 5 تا چیز: به خوف، نگرانی، به جو، گرسنگی، به نقص در مالتون، نقص در نفستون، نقص در ثمرات زندگیتون و بشر صابری. میخوام ببینم کی صبر میکنه. ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع و نقص من الاموال والانفس والثمرات و بشر الصابرین. انسان ایرانی مسلمان شیعه میدونه که مبتلا میشه. وقتی مبتلا میشه داره امتحان پس میده، باید ببینه که از این امتحان چجوری میخواد بیاد بیرون، چجوری صبر میکنه. لذا فرموده ان الله مع الصابرین، ان الله مع الصابرین، که حضرت الله با اهل صبره. اینو فرهنگ غربی نداره، فرهنگ مسیحی نداره، فرهنگ یهودی نداره. این فقط خاص انسان ایرانیه. دقیقاً اینجاهایی هم که الان حوزه نظامی وارد شدن، حالا بحث ناوگان دریاییشون بود اول اومدن و با اون ناوهای به قول خودشون اعلام کردن لینکلن و بله جرالدفورد و اینها، بعد حالا میخوان وارد الان جنگ زمینی بشن. نکتهش اینه که دقیقاً توی همین تئوری بازی‌هاشون جایگاهی برای حضرت الله قائل نیستن. همش مادی در نظر میگیرن، به اون تکنولوژی‌هاشون خیلی وابستگی دارن و اصلا هرگاه تمدنی میخواد بپاشه شمشیر رو از نیام میکشه بیرون و قدرت نظامیشو عریان میکنه. سال 1180 وقتی میخواستن بیان در افغانستان و عراق، به قول خودشون بن لادن رو حذف کنن و القاعده رو حذف کنن در افغانستان و صدام رو حذف کنن و مثلا میگفتن داره سلاح اتمی تولید میکرد، میگفتن ما 4 تا ارزش آمریکایی داریم میاریم: آزادی و لیبرالیسم، دموکراسی و حق تعیین سرنوشت، جامعه مدنی و سیویل سوسایتی و مسئله هیومن رایتس و حقوق بشر. ببین آمریکا 25 سال پیش با 4 تا کلمه با کلاس و تو ایران هم یه گروهی وا رفته بودن، جنبش دموکراسی خواهی، جنبش حقوق بشری، جنبش نمیدونم فعالیت‌های چنین. اما چی شد؟ امروز آمریکا نمیگه من میخوام برم توی ونزوئلا آزادی ببرم یا حقوق بشر ببرم، میگه من برای نفت ونزوئلا میرم. دیروز ترامپ گفته که من برای نفت ایران دارم میجنگم. رسما میگن ما برای نفت ایران داریم میجنگیم، اصلا برای ما دموکراسی مطرح نیست. نه اردن دموکراسی داره، نه مصر دموکراسی داره، نه قطر دموکراسی داره، نه عمان دموکراسی داره، نه سعودی دموکراسی داره، نه کویت دموکراسی داره، نه بحرین دموکراسی داره، نه جمهوری آذربایجان دموکراسی داره، نه ترکمن. هیچ دوستی آمریکا نداره که بتونه ادعا کنه دموکراسی، چون اصلا برای آمریکا دموکراسی مطرح نیست، حقوق بشر مطرح نیست. تو زده تو مدرسه توی ایلام، توی میناب 160 تا دختر دانش آموز رو شهید کرده. این موشک کروز اومده خورده.
چند دقیقه بعدش که همه جمع شدن اینا رو نجات بدن دوباره موشک کروز بعدی اومده خورده. این کجای حقوق بشر و هیومن رایتسه؟ پس ببینید وقتی یه تمدن به جای میرسه که شمشیر رو از نیام کشیده رو هوا داره میچرخونه رجز میخونه، این تمدن به آخر رسیده. چون اگه ارزش‌های تمدنشون امریکن لایف استایل، سبک زندگی آمریکایی، امریکن والیوز، ارزش‌های آمریکایی، یا مسائلی مثلا امریکن اسپریت، روح آمریکایی، یا امریکن ایدئولوژی، ایدئولوژی آمریکایی، یه چیزایی این آمریکا داره که خیلی ارزشمنده، مردم فدای اونا میشن. الان کی تو ایران میتونه یه استاد غربگرای کف دانشگاه‌های ایران دیگه از ارزش‌های آمریکایی بگه؟ پس این چیه؟ چون تنگه زمانی وجود داره. ما در جنگ سرد جدید هستیم، 1/4 گذشته از سال 2020 تا 2040. بعدم توسعه قدرت ایران هم خب و الهام بخشی منطقه‌ای سه تا جهانیش. نکته اتفاق افتاد. یک، چرا قرن جدید؟ چون حضرت امام شهید فرمود قرن اسلام و قرن ایران. چرا این قرن مهمه؟ چون داره پاورشیفت قدرت صورت میگیره از غرب کره زمین به شرق کره زمین. دیگه تمدن مرکزش اروپا و آمریکا نیست. از این به بعد در طول 20 سال 30 سال آینده آسیا مرکز تمدنه. وقتی قدرت داره منتقل میشه چه اتفاقی رخ میده؟ جنگ سرد. جنگ سرد کشمکش تمدن هاست. این سه تا نماینده کیان تو آسیا؟ روسیه است، ایران و چین. غرب برای اینکه این سه تا رو مهار کنه چیکار کرده؟ یه آرایش جبهه داده، ناتو غربی، ناتو عربی، ناتو آسیایی. چند سال از این داره میگذره؟ 5 سال. چه اتفاقاتی افتاده؟ آمریکا از افغانستان فرار کرده، اوکراین نصفش افتاده دست روسیه، جنگ روسیه شده، کشور به اصطلاح یعنی فلسطینیا بلند شدن تو غزه، طوفان اقصی رو شروع کردن، رژیم صهیونیستی و آمریکا حمله کردن به ایران. جهان ریخته به هم. این نظمی که به هم ریخته از توش یک نظم جدیدی قراره در بیاد. حالا آمریکا چطوری داره خودش رو اینجا مار میکنه؟ چرا این جنگی که رخ داده با ما یه همچین ماهیتی داره و همه فکر میکنن به قول شما ایران داره حمله میکنه به کشور همسایه خودش، به امارات و به قطر و به کویت و به بحرین، نمیدونن که اساسا این کشورها معنی ندارن. این کشورها یعنی خود آمریکا. دقیقاً. آمریکا اومده کره زمین رو برای خودش تبدیل کرده به یک نظام یه پارچه حقوقی. آمریکا چیزی به نام وزارت خارجه نداره. من شاید 20 ساله دارم اینو تو تلویزیون داد میزنم، تو دانشگاه فریاد میزنم آقا توی تلویزیون نگید که وزارت خارجه آمریکا. دقیقاً نداره. این واژه‌ای مثل سکرتری دارن و دپارتمنت دارن. دپارتمنت آف استیت. شما وقتی میگید دپارتمان، ببینید اینجا شما کلمه فارین میبینید، یعنی کلمه امور خارجه میبینید. دپارتمنت آف استیت میگیم یونایتد استیتس، ایالات متحده. آمریکا میگه 50 تا ایالت داخلی دارم، 50 تا ایالت داخلی، 200 تا ایالت خارجی. یه وزارت خونه داره، اون 50 تا ایالت داخلی رو به شکل فدرال اداره میکنه. 200 تا ایالت دیگه که هر کدوم یه ایالت و استانن، کشورهای 200 گانه روی کره زمین، برای آمریکا حکم یه نگاه جهان وطنی دارن. بله، برای حفظ منافع آمریکا. اسم وزارت خونهشون وزارت خارجه نیست. کسی که تو آمریکا تو ایران بهش میگن وزیر خارجه، این وزیر ایالت‌های آمریکا در بیرونه. آمریکا تک تک کشورهای بیرون سرزمین خودش رو استانهای خودش میدونه. لذا اومده به ساختار نظامیش یه شکلی داده، اومده گفته که کره زمین 6 تا فرماندهی. حالا چرا این جاهایی که ما داریم میزنیم دقیقاً براشون اهمیت داره؟ چیزی مثل سنتکام ما اینجا داریم. بله اینه. پایگاه مرکزیشون اون قسمت بنفشی که میبینید اون فرماندهی آمریکای شمالیه. یک ساختار نظامی، یک ارتشی وجود داره که آمریکای شمالی رو مدیریت میکنه. یک فرماندهی آمریکای جنوبی دارن که از آمریکای لاتین، کل آمریکای لاتین رو در بر میگیره. این یه فرماندهیه، یک ارتشه. همه کشورهای اینجا تابع این فرماندهی هستند. یه فرمانده آفریقا داره، همینی که سبز، منهای البته مصر و بعضی کشورهای شاخ آفریقا. یک فرماندهی اروپا وجود داره، همون بخش نارنجی که میبینید که از گرینلند شروع میشه، کل اروپا و کل روسیه رو در بر میگیره. در کشورهای قفقاز، کل کشورهای قفقاز تابعشن، از جمله کشور ترکیه. یه منطقه آبی دارید، یو اس به اصطلاح پاسیفیک کم، که این فرماندهی اقیانوس پاسیفیک از استرالیا و نیوزیلند و قطب جنوب بگیرید بیاید تا کل چین و هند و ژاپن و کره، اینا تابع یه فرماندهن. آمریکا یه فرمانده گذاشته بالا سر این کشورها. 2 کشور 1 میلیاردی، یعنی کشور هند 1 میلیارد و 400 میلیون جمعیت داره،
کشور چین 1 میلیارد و 400 میلیون جمعیت داره. آمریکا به همه اینا گفته شما تابع فرماندهی هستید که من اونجا گذاشتم توی جزیره گوام، یه جزیره است پایین ژاپن به اسم جزیره گوام، فرماندهی این منطقه دست اونه. وسط این 6 تا فرماندهی یه فرماندهی هست بهش میگن فرمانده مرکزی، وسط ایناست US CENTCOM که سنترال کامند، فرماندهی مرکزیه. 22 تا کشوره که مصر، ایران، عربستان، مثلا نمیدونم تا بره قزاقستان و هند و پاکستان، تنها جایی که پایگاه ندارن ایرانه. ببینید اینجا نگاه کنید، این کشورها جزو سنتکامن. آمریکا حتی ایران امروز رو جزئی از استانهای خودش میدونه. آمریکا میگه این رهبر جمهوری اسلامی شهید شده، من تصمیم میگیرم آیت الله بعدی کی باشد. رسما ترامپ میگه که من تصمیم میگیرم آیت الله بعدی کی باشد، باید با من هماهنگ باشه. مثل اینکه وزیر کشور رفته استانداری رو عزل کرده، رئیس جمهور آمریکا فرستاده رفتن رئیس جمهور کشور ونزوئلا رو شب تو خواب با زنش دستگیر کردن، برداشتن بردن آمریکا. تو دنیا هم هیچ کس اعتراض نمیکنه. چرا؟ چون آمریکا با همه کشورهای دنیا قانون کپیتولاسیون داره غیر از یک کشور، فقط با ایران کپیتولاسیون نداره. خب مردم ما اینو نمیدونن، مردم نمیدونن که وقتی مسئولین ما هم نمیدونن. در همون جنگ 12 روزه هم به خود پاکستان هم همینجوری برخورد میکرد. بله، وزیر دفاعش رو 2 بار جداگونه، اصلا کاری به رئیس جمهور رو وزیر دفاع رو برداشت برد کاخ سفید توجیهش کرد که توی وزیر دفاع پاکستان حواست باشه در قضیه جنگ با ایران. پس ببینید آمریکا کره زمین رو برای از خودش میدونه. آمریکا میگه یک US داریم، یه UN United States، به اصطلاح یک United Nation. اون استیت های بیرون نیشن هایی که من یه چیزی زدم توی شهر نیویورک به اسم سازمان ملل، این UN باید قوانین من آمریکا رو به این کشورها دیکته کنه. مردم فکر میکنن سازمان ملل یک نهاد بین المللی نیست. یه US داریم، یه UN، این دوتا یکیه. اصلا تو متناشون هم میارن دیگه، عملا تو دکتریناشون بله رسما اعلام میکنن که همه جای کره زمین وقتی یه جایی سازمان ملل عمل میکنه زیر نظر فرمانده آمریکاییه. پس ببین ما الان داریم با سنتکام میجنگیم. فرماندهش یه ژنرالیه به نام به اصطلاح کوپر. این ژنرال کوپر که الان داره با ما میجنگه یک ارتشبدیه که فرمانده، یعنی توی قطر مستقره. مرکز این سنتکام قطره. بابا مردم مسلمون، جوان ایرانی، مسئولین، ما به قطر حمله نکردیم، ما به فرمانده سنتکام به این منطقه زرده حمله کردیم. این منطقه زرده مرکزش کجاست؟ در شهر قطر، در شهر دوحه قطر، در پایگاهی به نام العدید. خب اومده این قسمت خشکی کره زمینه. توی بحرین چه خبره اونجا؟ بله اینجا قسمت خشکی کره زمین. اومده دریاها رو ببینید، بین 2/3 تا 3/4 کره زمین آب دیگه. این اومده 3/4 کره زمین که آب رو چیکارش کرده؟ تبدیلش کرده به یک به اصطلاح 7 تا ناوگان دریایی. کل اقیانوس‌ها رو مال خودش میدونه، 7 تا ناوگان تشکیل داده. ناوگان پنجمش در منطقه ماست. ببینید ناوگان دوم شرق آمریکا رو اداره میکنه، ناوگان ششم کل حوزه اروپا و مدیترانه رو مدیریت میکنه، ناوگان چهارم قاره آمریکای لاتین رو مدیریت میکنه، ناوگان هفتمش سمت ژاپن و چین و کره و استرالیا رو مدیریت میکنه. ناوگان پنجم که میبینید بالای ایران آرمش هست، ناوگان پنجم خلیج فارس، دریای مکران، دریای عربی، اقیانوس شمال، اقیانوس هند، به اضافه دریای سرخ رو مدیریت میکنه. مرکز ناوگان پنجم در شهری به نام بحرین، در خود منامه، در شهر منامه در پایتخت بحرینه. ما به بحرین حمله نکردیم، ما داریم حمله میکنیم. ببینید نوشته که منامه کنارش به اصطلاح اون نوشته US یعنی پایگاه دریایی ناوگان پنجم آمریکا. ما داریم حمله میکنیم به ناوگان پنجم آمریکا که ناو هواپیمابرش رو آورده تو اقیانوس‌ها. حالا از این مهمتر هم بحث ناوگان نظامیش رو یه صحبت خوبی حسام داشت در خصوص گرند استراتژی. یعنی ما فقط این بحثای نظامی رو نیستش که داریم، یعنی پایگاهشون داریم میزنیم، یه چیزی تحت عنوان گرند استراتژی انگار دارن که با حملاتی که داره اتفاق میفته تو لایه‌های بالاتر
داره اون اصل، یعنی یه سری دکترین دارن، استراتژی دارن، اون گرند استراتژی که راجعش خیلی صحبت کردن و کتاب نوشتن و گفتن که چیا هست، تقسیم بندی زمین و دریا و اینها، ما از همه بالاتر به اون حمله کردیم و اگر بتونیم اون رو درسته؟ نه، اگر که ببین، اگر مردم کره زمین 8 میلیارد نفر بدانن که آمریکا میگه من کد خدای جهانم. اینجا یک مقامی بود تو ایران میگفتش که میریم با کد خدا معامله میکنیم، همه مشکلات حل میشه. این میدونست که باور داشت که آمریکا کد خدا داره. ببینید آمریکا مدعیه که کد خدای جهانه، حالا یه ایرانی جمهوری اسلامی بلند شده داره میزنه تو گوش کد خدا. وقتی کسی تو گرند استراتژیش، تو استراتژی بزرگش معتقده که کد خدای کره زمینه، کل کره زمین با 6 تا فرماندهی نظامی زمینی و کل اقیانوس‌ها با 7 تا ناوگان توسط آمریکا اداره میشه، هم بهش کولی میدن. ببینید در همین جنگ فعلی در اردیبهشت سال گذشته 1404 ترامپ اومد در کشورهای منطقه 5.1 تریلیون دلار، 5100 میلیارد دلار از این کشورها پول گرفت که به ایران حمله کنه. اینا بهش گفته بودن آقا حمله کن به ایران، بساط ایران جمع کن. اسرائیل هم گفته بود تو بعد این حمله رو انجام بدی. گفت باشه، پولو بدید، من کار انجام میدم. 1 تریلیون و 600 میلیارد دلار، یعنی 1600 میلیارد دلار از عربستان گرفت، از بن سلمان. 1 تریلیون و 400 میلیارد دلار از امارات گرفت. 1 تریلیون و 200 میلیارد دلار از قطر گرفت. 700 میلیارد دلار از بحرین گرفت. رفت گفت من 5100 میلیارد دلار از اینا گرفتم، اینا رو دوشیدم. پریروز سخنرانی کرده، گفته اینا خیلی آدمای خوبی هن، هر کدوم به من 2 تریلیون دلار دادن. یعنی 5.1 تریلیون رو تو سخنرانی پریروزش ترامپ تبدیلش کرد به 6 تریلیون. ببینید 6000 میلیارد دلار کشورهای حاشیه جنوب خلیج فارس پول دادن به ترامپ که نتانیاهو و ترامپ بساط جمهوری اسلامی رو جمع کنه. بعد ما باید بریم به کشورها توضیح بدیم که آقا ما به قطر حمله نکردیم، ما به کشور دوست و برادر امارات حمله نکردیم، ما به سعودی حمله نکردیم. همین کشور سعودی دوره صدام 100 میلیارد دلار به صدام کمک کردن در جنگ علیه ما به روشون نیاوردیم. این همون حرف خمینی کبیر درست در میاد که ما رژیم صهیونیستی رو نمیتونیم نابود کنیم مگر اینکه 5 تا آل رو از بین ببریم. ببینید اصل مسئله اینه که به قول امام میگفت ما اگه از آمریکا هم بگذریم، از انگلیس هم بگذریم، از عربستان نمیگذریم. ولی ما نتونستیم. یه مشکل رسانه است. رسانه نیومده به مردم بگه آمریکا چیزی به نام وزارت خارجه نداره. خدا لعنت کنه این استادای علوم سیاسی رو که هم ادعا میکنن تافل دارن، اما با وجود اینکه تافل دارن و زبان انگلیسیشون فلان و این حرفاست، دوباره هی میشینن تو تلویزیون میگن وزیر خارجه آمریکا. آقا این کجاش وزیر خارجه آمریکاست؟ این وزیر استیت، دپارتمنت اف استیت. این مشکل دانشگاه است. یعنی اگر دانشگاه‌های ما اصلاح میشد اینجوری نبود. بابا من به نماینده مجلس میگم که این ساختار سنتکام، اینم وضعیتی است که تو دنیاست. میگن این نقشه رو شما تهیه کردید. میگم نه بابا، این نقشه خود آمریکا منتشر کرده. نماینده مجلس انا میگن پس چرا ما خبر نداریم؟ میگم تقصیر استاد علوم سیاسیه، تقصیر صدا و سیماست، تقصیر عناصر رسانه‌ایه. بابا به مردم بگویید که آمریکا میگه همه دنیا مال منه. آمریکا اومده اقیانوس‌ها رو برای خودش قباله کرده. حرف ترامپ نیست که یه استثناء باشه. بله استثناء نیست. این نقشه رو باید تو اول ابتدایی به بچهای مدارس درس بدن. اون گرند استراتژی که میگی همه این شب‌هایی که ترامپه. نه اصلا همه این شب‌هایی که مردم تو خیابون تظاهرات میکنن و حضور دارن، جشن گرفتن، باید به مردم بگی مردم ببینید ما به قطر نمیزنیم، ما به ترکیه نمیزنیم، ما به اردن نمیزنیم، ما به بحرین نمیزنیم، ما داریم به سنتکام میزنیم. اینو ارتش آمریکا منتشر کرده. حالا سخن چیه؟ سخن اینه که در این جنگ سرد جدید ما داریم بساط این نقشه آمریکا رو جمع میکنیم. بقیه دارن جرأت پیدا میکنن باش مبارزه کنن. چین جرأت نکرده با اون باند آبی مبارزه کنه. یعنی با شهامت الان ایران مرکز داره. روس‌ها جرأت نکردن با فرماندهی اروپا مبارزه کنن. ما با فرماندهی سنتکام مبارزه کردیم. مجلس شورای اسلامی در سال 1398 بعد از شهادت شهید حاج قاسم سلیمانی، مجلس شورای اسلامی سنتکام رو مجموعه تروریستی اعلام کرده. یعنی الان جمهوری اسلامی داره با این مش تروریست میجنگه. جالبه که فقط اینا بدونیم که فراتر از سنتکام هم هست الان درگیری ما.
یعنی جرارد فورد که از در مدیترانه میاد، بله، ناو هواپیمابر، این او مال از ناوگان ششمه. از ناوگان ششم داره ناوگان میاد. ششمه. دیگو گارسیا که این پایین B2 بلند میشه، این توزیع استحفاظی ناوگان هفتمه. ناوگان هفتمه دیگو گارسیا، یعنی هم ناوگان هفتم هم ناوگان ششم اومدن بله. کمک ناوگان پنجم، باز نمیکشن. ناتو هم همینطوره. ناتوی عربی اونم کم آورده. هر روز ترامپ داره فوش میده به این اروپایی‌ها که ناتو خیلی نامردی کرد، نیومد کمک ما. در صورتی که همه هستن. ناتویی آره. نه الان همه هستن. غربی میگه که انگلیسی‌ها دروغ میگن که میگن ما نیستیم. انگلیسی‌ها هستن. آره، ایتالیایی‌ها هستن، فرانسوی‌ها هستن. چون هر دیگو کس گارسیا یه که جوری اصلا داره مال کمک انگلیس میکنه. دیگه، دروغ آمریکا اجاره میگن، گرفته یعنی میخوان ازش. بگن که مثلا خودشون رو تو مزان درگیری قرار ندن. ولی علی ای حال ببینید ما با آمریکا درگیر نیستیم، ما داریم با کلیت 3 تا ناتو می‌جنگیم و این جنگ سرد جدید داره این حالت رو، این ساختار رو شکل میده. اینه که شما تو اخبار روزانه دارید میبینید که ترامپ میگه که من برای نفت ایران اومدم و نمیدونم باید این بساط رو جمع جور کنید و همه رسانه‌هاشون، اندیشکده‌هاشون دارن میگن که اگه ایران از این مرحله بگذره ایران به یک ابرقدرت تمدنی تبدیل میشه. همه دارن جرأت میکنن بایستن روبروی آمریکا. آمریکا نباید اجازه بده که ایران کاری کنه که این اتفاق بیفته. ایران گلوی اقتصاد جهانی تو تنگه هرمز رو فشرده. شاید تنگسیری و بچهای نیروی دریایی چیکار کردن؟ کاری که نیروی دریایی شوروی اون موقع، نیروی دریایی چین امروز، نیروی دریایی هیچ کشور دیگه نمیتونست انجام بده. بایستی بگی من پامو میذارم داخل تنگه، راه رو میبندم، هر کی هم بیاد باش درگیر میشم. اقتصاد جهان الان دچار مشکل شده توسط این سازوکار که آقا شما مشکل داشتید، ما که جنگ شروع نکردیم. اگه شما به ما حمله نکرده بودید الان تنگه هرمز مسیرش عادی بود، امارات داشت کار خودشو میکرد، قطر داشت کار خودشو میکرد، بحرین داشت کار خودشو میکرد، مردم به اصطلاح صهیونیست داشتن تو سرزمین‌های اشغالی زندگیشون رو میکردن. شما اومدید گیر دادید به ایران، نتیجهش این شده که شما توی رژیم صهیونیستی باید برید تو پناهگاه. این کشورهای شیشه‌ای و دکوری، من این شیشه رو که دیدم یاد این امارات و اینا افتادم. من دادن جرئت نمیکنه دست بزنه، لک میزنه. دکور اینجا هم یه چیز عجیبه. این پرچما رو چیدید این پشت سرتون، مردم تو خیابون شبا پرچم ایران نیاز دارن. دیشب تلویزیون برنامه نشون میداد که خانوما تو خونه دارن با چرخ خیاطی خونگی پرچم می‌کشن. بعد پرچما رو اینجا فرست که این پرچما رو ببرید بیرون، مردم پرچم نیاز دارن. حالا مثل این دکور که کاملا شیشه‌ایه، ساختار به اصطلاح اماراتی که برای ایران کرده بودنش یک بوتی که میدونید دبی چه خبره، جبل علی چه خبره، اینه 2 تا موشک خورده اونجا نمیتونه رو پا خودش بایسته. یعنی امنیت پایدار نداره، یعنی توسعه پایدار نداره. هیچ کدوم از کشورهای حاشیه جنوب خلیج فارس که یک به اصطلاح ساختار ویترینی شکل گرفته بود اونجا که یه دنیایی رو نشون بدن که جمهوری اسلامی رو جمعش میکنیم، نگاه کن ببین همه باید بشید مثل امارات. یه سری آدم ظاهربین هم میرفتن دبی و میمدن میگفتن بناها و معمارا و شاگرد به اصطلاح این بناهای اینجا تو این برج خلیفه این آجر رو چجوری انداختن بالا، اون بالا نصب کرده. حیرت میکردن. غافل از این که الان شما در جمهوری اسلامی نگاه میکنی 1 ماه مردم دارن زندگیشون رو میکنن، پایداری کشور رو. اما کشورهایی که چند هزار میلیارد دلار بودجه دادن به آمریکا که بساط ایران جمع کنه، کارشون به اینجا کشیده. این اگر برای مردم روشن میشد، معلوم میشد ما در قرن جدید داریم چه کار میکنیم. قرن جدید قرن اسلام و قرن ایرانه، قرنی که ما داریم میریم انشالله به سمت اینکه نظم جهانی رو جابجا کنیم، نظم منطقه‌ای رو هم جابجا کنیم. اصلش سر این چارچوب میگنجه. پس این قرن جدیدی که در موردش صحبت کردیم یه چند تا ویژگی داره. اول اینکه منظورمون قرن شمسیه، نه قرن میلادی که از سال 1401 شروع شده. بله. و اینکه همون مضمونی هستش که رهبر شهید بهش اشاره کرده بود، قرن اسلام و قرن ایران. بله. و در این قرن یکی از اتفاقات مهم، یعنی مهمترین اتفاقی که داره میفته، پاورشیفت قدرت از غرب دنیا به شرق دنیا. و طبیعی هم هستش که توی این کشمکشی که بین قدرت ها وجود داره، جنگ سرد، دقیقاً جنگ‌های ریز دوش اتفاق بیفته، جنگ نظامی اتفاق بیفته که پایه همین جنگ سرد جدیدی هستش که ما انشالله تو برنامه‌های بعدی با جزئیات فنی دقیق‌تری در موردش صحبت می‌کنیم. خیلی ممنون که تو این برنامه همراه من بودید. تشکر از شما. با قرن جدید در خدمت شما هستم.